بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله أكبر، ما شاء الله عليك. الله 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 الله. إياك نعبد وإياك نستعين. الله الله الله. إياك نعبد. در آغاز گفتار نام خداست، بخشنده و مهربان خلق راست. ستایش بود ویژه کردگار، اهل جهان راست پروردگار. بخشنده و مهربان از نیز، بود مالک عرصه رستخیز. تو را می پرستیم تنها و بس، نداریم یاور به غیر از تو کس. أحسنت. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. الله أي والله نعم. أي والله. الله أكبر، ما شاء الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه الله الله، ما شاء الله أخا يوسف. هدى للمتقين. الله اللهم اجعلنا منهم. بشو هادی ما به راه درست، انجمن امز نعمات توست. تا از ایشان نه خشمگین، نه گمراه گشتند از راه دین. الف لام میم است آغاز کار، رمزی است از سوی پروردگار. کتابی است قرآن ز یکتا خدا، که هرگز در آن نیست شکی روا. همه متقین را به آیین راست، هدایت نماید که راهی سزاست. به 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 به.